زیباترین و بروزترین کیف‌های دستبافت رو میتونید توی این کانال آموزش ببینید. سلام دوستان، به کانال قلاب بافی خودتون خوش اومدین. من مژده هستم و قراره که در این پست با هم این کیف دستی یا دوشی زیبا رو با هم آموزش ببینیم. داخل کیف ما به این صورت هست: یک بافت منسجم، یک دست و خیلی شیک و زیبا که شما برای هر سایزی میتونید این مدل رو ببافین. لوازمی که برای بافت این کیف دستی ما نیاز داریم: مکرومه پلی‌آستر 3 سوزنه هست، حدود 250 گرم نخ لازم دارین و احتیاج داریم به زیپ و قلاب شماره 3 یا 3.5. برای بافت این کیف ما باید یک تعداد زنجیره بزنیم. من چون میخوام کیف دستی ببافم براش 58 تا زنجیره زدم. شما میتونید تعداد زنجیره هاتون رو کمتر یا بیشتر کنید. کمتر کنید میشه کیف پول، بیشتر کنید خب یک کیف بزرگتری بهتون میده. بعد از اینکه این 58 تا زنجیره رو زدم، یک زنجیره اضافه تر میزنم و نخم رو دور قلاب میندازم. اولین پایه رو به شکل بافت پایه بست میبافم. ببینید نخ رو دور قلاب میندازم، اولین زنجیره رها میشه، میام از روی زنجیره دوم به شکل بافت پایه بست اولین پایم رو میبافم. حالا اینجا ببینید ما 3 تا رشته نخ داریم: 1 2 و 3. قلاب رو زیر رشته نخ سومی میبرم و میام روی زنجیره بعدی. حالا این رشته های نخم رو به این صورت 3 تایی هست با هم یکی میکنم. الان اینجا ما با 3 تا رشته نخ داریم. قلاب رو میبریم زیر رشته نخ سوم و میایم روی زنجیره بعدی. حواستون باشه روی زنجیره‌ای که بافته شده رو دیگه بافت نزنید. بیاین روی زنجیره بعدی، یعنی اینجا. حالا 3 تا نخ روی قلاب دارین که با نخ اصلی یکی میشن به این صورت. یک بار دیگه من تکرار میکنم. ببینید 3 تا رشته نخ داریم. قلاب رو میبریم زیر رشته نخ سوم و زنجیره بعدی به این صورت. حالا 3 تا رشته نخ رو با هم یکی میکنیم تا انتها رجع اول به این صورت بافته میشه. ببینید رجع اول بافت ما به این صورت میشه. برای رجع دوم یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، اولین پایه رو به شکل بافت پایه متوسط میبافیم و فقط این رشته نخ رو میگیریم و میبافیم. برای بافت پایه متوسط نخ رو دور قلاب میندازیم. این زنجیره‌ای که هستش که ما به خاطر برگشت کار زدیم، پس روش رو نمیتونیم بافت بزنیم. میایم دقیق از روی اولین پایه این رشته نخ رو میگیریم و به شکل بافت پایه متوسط پایه ها رو کامل میکنیم. اینجا هم مثل رجع قبل، یعنی ما الان 3 تا رشته نخ داریم. این یک رشته نخ رو میگیریم با پایه بعدی و به شکل شیاری، یعنی فقط این رشته نخ رو میگیریم. نباید قلاب رو زیر 2 رشته نخ ببرین، به این صورت بافتتون اشتباه در میاد. فقط این یک رشته نخ رو بگیریم و 3 تا پایه رو کامل کنید. الان دوباره 3 تا رشته نخ داریم: 1 2 3. میایم نخ سوم رو با پایه بعدی و به شکل شیاری، یعنی فقط این نخی که به سمت بیرون کار هست میگیریم و میبافیم. این رجع هم به همین صورت بافته میشه. تا انتهای رجع ما پایه ها رو به این صورت میبافیم. خب من آخرین پایه رو هم ببافم. این رجع هم کامل میشه و بافت به این صورت میشه. برای رجع بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، اولین پایه به شکل بافت پایه متوسط هست، یعنی نخ رو دور قلاب میندازیم، این یک رشته نخ رو میگیریم. حواستون باشه که توی تمام رجع ها ما فقط با نخ پشتی کار میکنیم. نخ رو میکشیم میاریم به سمت بالا. حالا 3 تا رشته نخ با هم یکی میشن. قلاب میره زیر نخ سوم و پایه بعدی به صورت شیاری. کل رجع های بافت این کیف به همین صورت هست، یعنی شما این 3 تا رشته نخی که دارین، رشته نخ سوم و پایه بعدی، فقط این یک رشته نخ رو میگیریم و میبافیم. خب ما بدنه کیف به این صورت هست. این رو تا اون ارتفاعی که دوست داریم بلندای کیفمون بشه میبافیم. خب ببینید الان بافت من کامل شده.
طول و عرض بافت من طولش حدود 29 سانت شده، عرض کار هم 24 سانت. خب بعد از اینکه بافت کامل شد ببینید به این حالت برمیگرده، دو قسمت بافت روی هم، کناره ها به این صورت به هم وصل میشن تا کیف کامل بشه از قسمت پایین. بعد که کامل شد چند رچه ما از قسمت بالا باید روش بافت بزنیم. خب برای وصل کردن این دو قسمت نکنید کار ما از همینجا لازم نیست که نخ قطع بشه، از همینجا ما دو قسمت رو به هم وصل میکنیم. برای وصل کردن ببینید میایم این رشته نخ رو، این رشته نخی که اینجا هست از اولین پایه با رشته نخ از قسمت روبروی بافت ما، ببینید اولین پایه ما اینجا هست. خب و میایم اولین رشته نخ رو یعنی این رو میگیریم و با پایه بست این دو طرف رو به هم دیگه به این صورت اتصال میدیم. دوباره ببینید ما الان باید این پایه و این پایه روبرو رو به هم وصل کنیم. منتها نمیایم همه نخ‌ها رو با هم بگیریم، فقط از این پایه، فقط این نخی که به سمت داخل هست، به سمت داخل کیف هست، از طرف روبرو هم این نخ رو میگیریم و با پایه بست به هم اتصال میدیم. کل پایه ها به همین صورت به هم اتصال داده میشن به این صورت. خب تا قسمت پایین من یک طرف کار رو به هم وصل میکنم. ببینید من یک طرف رو به هم وصل کردم و بافت به این صورت شده. این هم از سمت داخل کار هست. اینجا نخ رو قطع میکنیم و برای طرف دیگه باید نخ رو از اینجا به هم وصل کنیم و تا قسمت پایین دقیق مثل اینجا این دو طرف رو هم به هم وصل کنیم. خب برای وصل کردن طرف دیگه نگاه کنید از این قسمت بالا اولین پایه از این طرف بافت و اولین پایه از پشت بافت رو میگیرین، نخ رو به این صورت میارین داخل بافت، اینجا اول یک پایه ببافین، بعد مابقی پایه ها با پایه بست به هم وصل میشن. ببینید یک رشته نخ از قسمت از این طرف بافت میگیریم، یک رشته نخ هم از قسمت پشت به این صورت و با نخ اصلی اینا رو با پایه بست به هم دیگه وصلشون میکنیم. خب ببینید من دو طرف کار رو به هم وصل کردم، این هم داخل کیف ما هست. خب حالا ما باید قسمت بالای کار رو چند رج بافت بزنیم. برای این کار میایم از اینجا از این قسمت گوشه کارمون رو شروع میکنیم. ببینید قلاب رو وارد این رشته نخ میبرم، نخ اصلیم رو به این صورت میارم داخل بافت و شروع میکنم روی این قسمت های بالا رو از این قسمت های بالا دونه میگیرم و به شکل بافت پایه کوتاه این قسمت ها رو میبافم به این صورت. ببینید به این صورت میشه بافت. تا این قسمت از اینجاها دونه میگیرم و به شکل بافت پایه کوتاه میبافم. ببینید من یک طرف رو از این قسمت دونه گرفتم و به شکل بافت پایه کوتاه بافتم. حالا میرسم به این طرف، اینجا دیگه لازم نیست نخ قطع بشه. دقیق برای این طرف هم مثل اینجا از این قسمت های بالا دونه میگیریم و به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. این نخهای اضافه هم که داخل بافت دارین رو به این صورت با دست نگه دارین و همزمان با پایه هایی که میبافین این نخها رو هم ببافین تا کارتون تمیز بشه به این صورت. این یک قسمت رو هم من تا اینجا که شروع کارمون بوده میبافم.
خب من تا سر رج بافتم. حالا دوباره شروع میکنم دور تا دور کارم رو حدود 3 الی 4 رج دیگه بافت پای کوتاه روی این پای کوتاهی که الان یعنی از رج قبل بافتم دوباره میبافم. خب ببینید قسمت بالا رو من 3 رج بافتم. حالا برای دوختن زیپ رو باز میکنید، داخل کیف قرارش میدین به این صورت و لب به لب بافت زیپ رو هم میدوزید. حالا میتونید از نخ نامرئی یا از نخ همرنگ کیفتون استفاده کنید. ببینید من از نخ همرنگ کیفم استفاده میکنم. زیپ رو به این حالت روی بافت نگه میدارم و با کوک های ریز به کیفم به این صورت وصلش میکنم. یک طرف رو که بافتین تا انتها، طرف دیگر رو هم به همین صورت زیپ رو به این صورت برگردونید به داخل کیف و مثل طرف دیگه لب به لب بافتتون زیپ رو هم داخل کیفتون بدوزید. خب زیپ رو هم به کیفمون دوختیم به این صورت. حالا برای این کیف میتونید از زنجیر هم استفاده کنید و به عنوان کیف دوشی ازش استفاده کنید و زنجیرها رو از این قسمت بالا از دو طرف کار از اینجا و اینجا به کیفتون وصل کنید یا کلا اصلا هیچ بند و زنجیری براش نذارید و به عنوان کیف دستی میتونید ازش استفاده کنید. خب این هم کامل شده کار ما هست به این صورت. ممنون میشم که این پست رو لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و آموزش بعدیمون آموزش یک کیف لوازم آرایشی هست. پیشنهاد میدم که اون آموزش رو اصلا از دست ندید.